به نام خدا. با سلام. با جلسه 14 آموزش مقدماتی نرم افزار سالیدورکس در خدمتتون هستم. تو این جلسه قراره با یک ابزار جدیدی آشنا بشیم، یک نوع دیگری از ترسیم رو باهاش آشنا بشیم که به نام 3D Sketch میشناسیمش. مطابق این شکل 3D Sketch به این صورت هست که هیچ پلین خاصی براش تعریف نمیشه، یعنی فرانت پلین، رایت پلین یا تاپ پلینی براش در ابتدا تعریف نمی کنیم و مستقیما ابزار 3D اسکچ رو استفاده میکنیم و بعد وارد اسکچ که شدیم این که میخوایم در چه صفحه‌ای کار بکنیم، صفحه X و Y و Z داریم، یعنی محورهای X و Y و Z که بعد این محورها به XY، XZ و YZ سه تا صفحه میسازن و اونجا دیگه تعیین میکنیم که رو چه صفحه‌ای کار بکنیم و پیش بریم و عملا شما میتونید یه اسکچ سه بعدی داشته باشید. در واقع مدلی که میخوایم اجرا بکنیم خیلی ساده است، یه دستور سویپ ساده است. هدف فقط این بوده که با دستور 3D اسکچ آشنا بشیم. از ابتدا از محور مبدأ مختصات شروع میکنیم و به همین ترتیب پیش میریم که حالا اینها رو به موقعش عرض میکنم خدمتتون. شکل کلی رو ترسیم میکنم، بعد ابعاد اندازه ها رو وارد میکنم که دیگه زیاد وقت گیر نباشه. در مورد قیودش صحبت میکنیم که مثلا لاینگ x، لاینگ y، لاینگ z، اینا یعنی در راستای محورهای x و y و z. کولینیر یعنی اینکه تو یک محور هستن، پرپندیکولار یعنی عمود هستن، پارالل یعنی موازی، اکوال یعنی برابر، فیکس هم که همون فیکس هستش. بعدم خب این که ترسیم شد یه سری فیلت با شعاع 20 میزنیم تمام گوشه ها رو. یه دایره ترسیم میکنیم به قطر 20 که برای پروفیل اون سویپمون هست، مسیر رو هم که همون 3D اسکچمونه و به راحتی با دستور سویپ این رو اجرا میکنیم. بریم کار رو شروع بکنیم ببینیم چطور پیش میره. خب من اینجا پارت رو انتخاب میکنم تا صفحه باز بشه، یه مقدار هم زمان بر هست. این هم اینجا اضافه کنم تا فرصت هست. کلا 3D اسکچ از نسخه های 2001 به بعد در دسترس بوده، یعنی قبل از اون به این شیوه نبوده. عرض کردم خدمتتون که وقتی که ما اینجا میخوایم 3D اسکچ رو اجرا بکنیم نیاز به انتخاب هیچ پلینی نداریم. کافیه که من وارد تب اسکچ بشم و اینجا از 3D اسکچ استفاده بکنم. خب اینجا من دستور لاین رو انتخاب میکنم و بعد که دستور لاین رو انتخاب کردم ببینید زیر علامت مدار یه x و y نوشته. اگه من رو صفحه کلیدم دکمه تب رو بزنم این میشه yz دوباره zx دوباره xy. پس عملا این رو ما اینجوری میتونیم کنترل بکنیم که داریم رو چه صفحه‌ای خط رو ترسیم میکنیم. مثلا من اینجا اگر رو مبدأ مختصات کلیک بکنم ببینید این رو من در این راستا ترسیم میکنم. در ادامه برای اینکه بخوام شکل رو ترسیم بکنم باید ببرمش توی صفحه وایزد که در راستای محور زد بتونم ترسیم رو انجام بدم. دوباره تب میزنم میبرم تو صفحه حالا زد ایکس میتونم ادامه بدم چون من ایکس رو میخوام عملا. دوباره میتونم از ایکس وای استفاده کنم، پس فرقی زیاد نمیکنه. اگه ایکس وای استفاده کردم این فایده داره که میتونم در ادامه وای رو هم داشته باشم که من اینجا این رو وای رو استفاده میکنم. دوباره x رو میخوام، دوباره y منفی رو میخوام و دوباره انتها z رو میخوام. خب این شکل کلی هست. از دستور خارج میشم و اسمارت دایمنشن رو استفاده میکنم. بذارید از آخر شروع کنم. روی این لاین که کلیک بکنم مقدارش رو میدم 75. این لاین رو مقدارش رو میدم 115. این لاین رو میدم 100. این لاین رو میدم 115. این لاین رو میدم 110. این لاین 135 و نهایتا لاین اولی مقدارش 95. خب
این شکل کلی رو من اینجا دارم. الان وارد ابزار اسکچ فیلت میشم. فیلت رو مقدارش رو به 20 میلیمتر تغییر میدم و تمام نقاط گوشه ها رو انتخاب میکنم و نهایتا این رو اوکی میکنم و اسکچ رو هم تایید میکنم. خب این شد مسیر ما که یه 3D اسکچ هست و عملا روی هیچ پلینی سوار نشده. این از مبدأ مختصات شروع شده و 3D هست. حالا میرم روی رایت پلین و یه دایره به مرکز همون مبدأ مختصات ترسیم میکنم. حالا میتونم نورمال تو استفاده کنم، میتونم هم به راحتی با کلیک روی مبدأ دایره رو ترسیم بکنم. اینجا گفتیم قطر 20 هست، پس شعاع رو 10 میگیریم و این رو تایید میکنم. از این هم من خارج میشم. دوباره میرم تو ویو ایزومتریک و با انتخاب هر دو اسکچ میرم توی فیچر سویپ باز. خب خودش به درستی تشخیص داد که اسکچ 1 پروفایل من هست، 3D اسکچ 1 پس من یا مسیر من هستش و من این رو تایید میکنم و عملا این بخشم تموم میشه. اینجا دیگه من بحثی ندارم، خیلی ساده و مختصر و مفید این بحث رو اینجا تموم میکنم. خب من این رو ذخیره میکنم توی آدرسی که دارم برای پارت 1 جلسه 14 و این رو میبندم. میرم یه مدل دیگر رو میخوام طراحی بکنم که اونم تا باز بشه توضیحاتی بدم خدمتتون راجبش. اونم به این شکل هست که خب باز یه سویپ باز داریم، مقطع دایره. برای شروع این مدل من یه خطی روی صفحه تاپ در راستای محور زد به صورت خطچین ترسیم میکنم، سنتر لاین، که با استفاده از اون و رایت پلین بتونم یه پلین دیگری با زاویه 35 درجه ترسیم بکنم، یعنی ایجاد کنم. بعد میرم توی 3D اسکچ و شروع میکنم ترسیم کردن. یک خط دارم که توی این دستگاه روی محور X قرار میگیره، وصل میشه به مبدأ مختصات. بعد از اون با نگه داشتن دکمه کنترل روی صفحه کلید میتونم پلین 1 رو انتخاب بکنم که بقیه ترتیب من روی پلین 1 ادامه پیدا بکنه و 3 تا ترتیب رد میکنم، 3 تا خط، و به این انتها که رسیدم دوباره دکمه کنترل رو میگیرم و این بار صفحه تاپ رو روش کلیک میکنم و نهایتا این خط انتهایی رو هم ترسیم میکنم. بعد از ترسیم میریم اندازه ها رو میزنیم و قیود رو بررسی میکنیم یا اعمال میکنیم که در راستای محورهای مد نظرمون باشن و در آخر من یه 2 تا فیلت اینجا دارم که 2 تا فیلت پایین به شعاع 10 اینچ. اینم یادم رفت بگم همه چیز اینچی بود، یعنی اینجا مقادیری که داشتیم یا اینجا مقادیر اینچی هستن. میتونم مثلا حالا اینچی حتما کار نکنم، همه چی رو میلیمتری به شما توضیح بدم، فقط من باب اینکه بدونید اینچ رو تو دستگاه چجوری تو نقشه کشی تغییر میدین یا سیستم واحدها رو تغییر میدین. من این کار انجام میدم که متوجهش بشید. خب اینجا این 10 اینچه، اون دو تای بالایی هم 5 اینچ و بعدش وارد یک صفحه پلین 2 من باید ایجاد بکنم که با انتخاب این خط و این نقطه، پلین 2 که عمود بر این خطه و گذرنده از این نقطه، این پلین 2 رو ایجاد میکنم و روی اون پلین یه دایره ترتیب میکنم که این دایره در واقع پروفایل اون سویپ باز ما باشه. و تو توضیحات حالا من اینجا اینم اضافه بکنم، سویپ باز این قابلیت رو داره که در همون زمان ایجادش شما میتونید قطعه رو تو خالی طراحی بکنید، یعنی بدون اینکه من بخوام این رو تو پر طراحی بکنم بعد بیام خارج بشم برم از دستور شل استفاده بکنم، مستقیما اینجا تو خالی برای من انجام میده که این رو هم توضیح خواهم داد. بریم وارد سالید ورک بشیم. گفتم که تا پلین رو انتخاب میکنیم و وارد اسکچ میشیم و همچنین در راستای محور زد منفی من یه
سنتر لاین ترسیم میکنم. ببین زد هست رو به پایین، من این رو به عنوان سنتر لاین در نظر میگیرم و همین رو تایید میکنم. خب الان این اسکچ یک خودش انتخاب شده هست، وارد فیچرز میشم، رفرنس جیومتری و میرم یه پلین جدید تعریف بکنم. یک رفرنس من میشه رایت پلین، باید یه خطی برای دورانش باشه. اینجا ببینید من این رو میذارم جلو، میذارم 35 درجه، 35. خب این الان اگر از جانب از روبرو نگاش کنم این 35 درجه هستش، ولی من میخوام برعکس این باشه. بله من این رو میخوام و این رو اوکی میکنم. بدونید که پلین خاصی در حالت انتخاب باشه وارد اسکچ میشن، از 3D اسکچ استفاده میکنن و دستور لاین رو انتخاب میکنن. من یک خطی در راستای محور X ترسیم میکنم، از دستور لاین خارج میشم، پلین یک رو انتخاب میکنم، دستور لاین رو میزنم، ادامه کارم رو در رو پلین یک ادامه پیدا میکنم و بعد دوباره از لاین خارج میشم، تا پلین رو کلیک میکنم، دوباره لاین رو میزنم و لاین آخرین رو تا پلین ترسیم میشه. حالا میتونم این ابعاد اندازه ها رو تغییر بدم. خب اسمارت دایمنشن استفاده میکنم، گفتم این رو میگیرم مقدارش رو 36، این رو مقدارش رو 15 میگیرم، این مقدارش 25، این هم که 15ش مشخصه. خب چون قبلا مقید شده بود الان قید جدید نمیپذیره و میدونید که اسمارت دایمنشن یه جورایی یه قید محسوب میشه، چون شما اندازه اون خط رو میخواین با اسمارت دایمنشن فیکس کنید. اینم که 36 بودنش مفرده. خب حالا بگیریم مدل رو نگاه کنیم. اسمارت دایمنشن رو خارج میشم، فقط میخوام حدود رو ببینم، ابعاد مشخصه و حالا این یکی که در راستای x هستش، این یکی این نقطه و این نقطه به دور همزمان در راستای z هستن و خب اینا عملا اینجا دیگه نیازی به دوباره کاری نداره. یه اسکچ فیلت میخوایم اینجا بزنیم، برای دوتای پایینی گفتیم 10 اینچ یک نقطه و این یکی و این رو من تایید میکنم، دوباره مقدار رو به 5 اینچ تغییر میدم و دوتای بالایی رو هم 5 اینچ. حالا اسکچ رو تایید میکنم. دوباره تو بخش فیچر رفرنس جیومتری رو انتخاب میکنم، دستور پلین رو میارم، فرست رفرنس من این خط هستش، سکند رفرنس من این نقطه هستش. میشه یک صفحه‌ای عمود بر این خط، یعنی این خط عمود بر صفحه باشد و گذرنده از اون نقطه. این رو تایید میکنم که میشه پلین دو، نورمال تو میکنم و وارد اسکچ میشم، یه دایره ترتیب میکنم به قطر مقدارش میشه قطر 1.5 اینچ که من 1.5 تقسیم بر 2 رو مستقیما اینجا وارد میکنم، میشه 75. این هم اینجا تایید میشه. حالا اگر این رو من ایزومتریک کنم، اسکچ 2 و 3D اسکچ 1 رو با کلید کنترل همزمان انتخاب بکنم، وارد بخش فیچرز بشم، سویپ پاس رو
انتخاب بکنم این رو ترسیم میکنم. اما من میخوام از گزینه تین فیچر استفاده بکنم. این رو کلیک میکنم، وان دایرکشن من اوکی هست، مقدار رو 3/10 اینچ میذارم و این رو تایید میکنم. عملا این جایگزینی هست برای اینکه من توپر طراحی کنم، بعدا برم با دستور شل و انتخاب این دو سر که دو سر حذف شدنی هستن اینجا رو من تو خالی بکنم. بعد این یه جورایی میشه هالو سویپ یا چیزی که خودش اسم گذاشته سویپ تین. این خروجی بتمونه. حالا من پلین یک رو پلین ها رو کلا بردارم از این چشمیه که بتونیم این رو حالت ایزومتریک هم به این صورت ببینیم. سفر هم سفید بکنیم زیباتر میشه. بله این میشه قطعه ما. این رو هم من ذخیره میکنم به نام پارت 2 در فولدر پارت 2. دیگه این جلسه 14 اینجا به اتمام میرسه و شما رو به خدا میسپارم.